به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل، خوششانسترین مرد در بابل. پیشاپیش کاروانش شارونادا سلطان تجارت بابل حرکت می کرد. او لباسهای خوب را دوست داشت و جامه‌ای فاخر و درخور پوشیده بود. او حیوانهای خوب را دوست داشت و راحت روی اسب عربی تیزپایش نشسته بود. در برخورد با او کسی نمی توانست گذشته های او را به راحتی حدس بزند. بیشک کسی باور نمی کرد که او در درونش غرق دردسر بود. سفر از دمشق طولانی بود و سختی‌های بیابان فراوان، ولی او نگران اینها نبود. قبایل عرب درنده بودند و کاروان‌های ثروتمند را غارت می‌کردند. اما او نگران این هم نبود، زیرا گارد سوار نظامش به خوبی از او و کاروانش محافظت می‌کرد. او از بابت جوانکی که از دمشق همراه خودش آورده بود نگران بود. او هادانگولا نوه شریک سالهای دورش آرادگولا که شارونادا احساس دین زیادی به او می کرد بود. او دوست داشت کاری برای این پسر انجام دهد، ولی هرچه بیشتر فکر می کرد این کار به خاطر خود پسرک سخت‌تر به نظر می رسید. در حالی که به حلقه ها و گوشواره های پسرک نگاه می کرد با خودش می اندیشید. چهره قدرتمند پدر بزرگش را دارد، ولی فکر می کند جواهرات مال مردان است. ولی پدر بزرگش وقتی پیش من می آمد و کمکش می کردم تا برای خودش کار کند و از مخمسه‌ای که پدرش در مورد ارث خانوادگیشان به وجود آورده بود رهایی یابد، همچنین لباسهای زرق و برقداری نمی پوشید. هادانگولا رشته افکارش را پاره کرد. چرا اینقدر سخت کار می کنی؟ همیشه همراه کاروانت به سفرهای طولانی می روی. آیا هیچ وقتی برای لذت بردن از زندگیت داری؟ شارونادا لبخندی زد. لذت از زندگی؟ او پاسخ داد اگر جای من بودی برای لذت بردن از زندگی چه کار می کردی؟ اگر من اندازه تو پول داشتم مثل یک شاهزاده زندگی می کردم. هیچگاه میان صحرای داغ نمی رفتم. شکل واحد پول بابل ها را با سرعتی که در می آوردم خرج می کردم. گرانترین لباس ها را می پوشیدم و نایابترین جواهرات را استفاده می کردم. این زندگی مورد علاقه من است. زندگی با ارزش زیستن. هر دو مرد خندیدند. پدر بزرگت از جواهرات استفاده نمی کرد. شارونادا بدون فکر گفت. بعد کمی شوخی کنان ادامه داد تو هیچ وقتی را برای کار در نظر نمی گیری؟ کار برای برده ها ساخته شده. هادانگولا پاسخ داد. شارونادا لبش را گاز گرفت ولی چیزی نگفت. در سکوت به راهش ادامه داد تا اینکه پیشرو آنها را به سمت یک سراشیبی برد. اینجا با مهارت کامل دهانه اسب را مهار کرد و به دره‌ای سرسبز در دوردست اشاره کرد. آن دره را ببین، به آن دورها نگاه کن. می توانی دیوارهای بابل را ببینی؟ آن برج معبد بل است. اگر چشمانت قوی باشد حتی می توانی دود آتش جاودانه بام آن را ببینی. پس بابل آنجاست. همیشه مشتاق بودم تا ثروتمندترین شهر دنیا را ببینم. هادانگولا در جواب گفت بابل جایی که پدر بزرگم از آنجا شروع کرد. اگر او زنده بود امروز اینگونه تحت فشار نبودیم. چرا آرزو می کنی روحش بیش از زمان مقرر روی زمین باقی می ماند؟ تو و پدرت می توانید تجارت خوب او را به خوبی انجام دهید. افسوس که ما از هنرش ارثی نبردیم. من و پدرم راز جذب سکه های طلایی را نمی دانیم. شارونادا جوابی نداد ولی متفکرانه
اسبش را به سمت پایین سراشیبی و به سمت دره هدایت کرد. پشت آنها کاروان در گرد و خاکی مایل به قرمز در حال حرکت بود. کمی بعد به شاهزاده رسیدند و راهشان را به سمت جنوب به سمت مزارع آبیاری شده کج کردند. سه پیرمرد که در حال شخم زدن زمین بودند توجه شارونادا را به خود جلب کردند. خیلی آشنا به نظر می رسیدند. چه جالب بود یکی 40 سال از کنار مزرعه‌ای نگذرد و وقتی بعد از 40 سال از آنجا گذشت همان انسانها را ببیند و چیزی به او می گفت که این سه پیرمرد همانها هستند. یکی از آنها به طرز نااستواری گاواهن را نگه داشته بود و دوتای دیگر به زحمت و آهسته آهسته به همراه گاوها حرکت می کردند و به طرز ناکارآمدی با چوب دستی خود به حیوانها می زدند تا به حرکت ادامه دهند. 40 سال پیش به این مردان حسودیش شده بود. حالا جاهایشان عوض شده بود. چرخ زمان عجب گذشته بود. با غرور به سمت کاروانش نگاه کرد. شترها و الاغ‌های عالی با بارهای ارزشمند از دمشق. همه اینها فقط یکی از دارایی‌هایش بود. به سمت آنها اشاره کرد و گفت هنوز همان مزرعه‌ای را شخم می‌زنند که 40 سال پیش شخم می‌زدند. به نظر همان طور است، ولی چرا فکر می‌کنی اینها همانها هستند؟ هادانگولا گفت من آنها را اینجا دیده بودم. شارونادا گفت خاطرات در ذهن او به سرعت مرور می‌شد. چرا نمی‌توانست از گذشته بگریزد و در حال زندگی کند؟ سپس مثل یک عکس تصویر خندان آرادگولا به ذهنش آمد. ناگهان مرز بین او و جوانک عیبجو در هم ریخت. ولی چگونه میتوانست آن جوانک با آن ایده های ولخرجانه و دستان جواهر نشان شده را کمک کند؟ او می توانست به سیل مشتاق کارگران بیکار کار پیشنهاد کند، ولی نمی توانست به فردی که کار را برای برده ها می دانست کار پیشنهاد کند. از طرفی هم خودش را به آرادگولا بدهکار می دانست تا کاری برای نوه‌اش انجام دهد. او و آرادگولا هیچگاه کارها را نصف و نیمه رها نمی کردند. این گونه انسانهایی نبودند. ناگهان فکری به ذهنش رسید. استدلال‌های متناقضی نیز پشت آن فکر آمد. او باید خانواده و منافع خودش را هم در نظر می گرفت. ظالمانه بود، آزار می رساند، اما او انسان تصمیم‌های سریع بود. تناقضات را کنار گذاشت و تصمیم گرفت عمل کند. آیا دوست داری بشنوی که چطور من و پدر بزرگت وارد شراکتی شدیم که چنین سودآور بود؟ او پرسید چرا که نه، به من بگو که چگونه سکه های طلا را به دست می آوردید. این همان چیزی است که نیاز دارم بدانم. جوانک پاسخ داد. شارونادا جوابش را نشنیده گرفت و ادامه داد. ما با آن مردهایی که شخم می زدند شروع کردیم. تقریباً همسن تو بودم. همونطور که ستونی از افراد که من در آن بودم حرکت می کرد. پیرمرد نازنین میگدوی کشاورز به شلخته شخم زدن آنها طعنه می زد. او بغل من حرکت می کرد. به این آدمهای تنبل نگاه کن. او اعتراضگونه گفت خیشدار هیچ تلاشی نمی کند تا عمیق‌تر بکند. گاودارها هم هیچ تلاشی نمی کنند تا گاو را در مسیر خط شیار نگه دارند. چگونه می توانند با این شخم ضعیف محصول خوبی انتظار داشته باشند؟ گفتی میگدو بغل دست تو بود؟ هادانگولا با تعجب پرسید. بله، با توقه های برنزی بر گردنمان و زنجیری سنگین بر پاهایمان که ما را با آن به هم وصل کرده بودند. کنار او زابادو بود، گوسفند دزد.
با او در هارون آشنا شده بودم و در آخر ستون هم مردی بود که ما او را دزد دریایی صدا می زدیم، چون اسمش را به ما نمی گفت. ما او را یک دریانورد می پنداشتیم، زیرا به سبک آنها مار بزرگ به هم پیچیده ای را روی سینه‌اش خالکوبی کرده بود. ما 4 نفر در یک ستون حرکت می کردیم. تو مثل یک برده در زنجیر بودی؟ هادانگولا با ناباوری پرسید. پدر بزرگت به تو نگفته بود که من زمانی برده بودم؟ او همیشه در مورد تو صحبت می کرد ولی هیچگاه به این موضوع اشاره نکرده بود. او مردی بود که می توانستی به رازداریش اعتماد کنی. تو هم مردی هستی که من به تو نیز اعتماد می کنم. حسم درست است. شارونادا با چشمان درشت شده به او نگاه می کرد. حتما می توانی به رازداری من اعتماد کنی، ولی من گیج شدم. به من بگو چگونه یک برده شدی؟ شارونادا شانه‌ای بالا انداخت. هر فردی ممکن است خودش را برده‌ای بیابد. قمارخانه‌ای و نوشیدن زیاد مشروب برایم درد سرساز شد. قربانی بی احتیاطی برادرم شدم. در یک نزاع او دوستش را کشت. پدرم مرا به عنوان وثیقه به بیوه زن او داد تا برادرم را از مجازات قانون نجات بخشد و وقتی که نتوانست پولی به بیوه زن بپردازد، او هم از روی تلافی مرا به یک تاجر برده فروخت. عجب بی‌عدالتی و ننگی. هادانگولا با اعتراض گفت. حالا بگو چگونه آزادیت را به دست آوردی؟ به آن هم میرسیم، اما نه الان. بگذار داستانم را ادامه دهم. همانطور که میگذشتیم خیشدارها ما را مسخره میکردند. یکی ژنده لباسهایش را درآورده بود و تعظیم میکرد و میگفت به بابل خوش آمدید مهمانان پادشاه. او روی دیوار شهر در یک ضیافت منتظر شماست. خشت و خام و سوپ و پیاز. با حرف او بقیه بلند بلند به ما میخندیدند. دزد دریابی حسابی قاطی کرده بود و به آنها دشنام میداد. منظورشان از این که شاه روی دیوار منتظر ماست چیست؟ من از او پرسیدم. مجبوری برای دیوارهای شهر آجر حمل کنی، آنقدر که پشتت خرد شود. شاید هم آنقدر بزنندت که قبل از اینکه پشتت خرد شود بمیری. آنها مرا نمی زدند، من کشمشان. بعد میگدو گفت برای من بی‌معنی است که اربابها علاقه‌ای به کتک زدن برده ها داشته باشند یا بخواهند آنها را از کار زیاد بکشند. اربابها برده های خوب را دوست دارند و با آنها خوب برخورد می کنند. چه کسی دوست دارد سخت کار کند؟ زابادو گفت آن خیشدارها افراد عاقلی هستند. پشتشان را نمی شکنند. به اندازه تواناییشان به آنها کار می دهند. نمی توانی از زیر کار در بروی. میگدو گفت اگر در یک روز 1 هکتار شخم بزنی، آن روز کاری خوبی برای تو ثبت خواهد شد و هر اربابی این را میداند. ولی اگر در 1 روز 0.5 هکتار شخم بزنی، این از زیر کار در رفتن محسوب می شود. من از زیر کار شانه خالی نمی کنم. من دوست دارم کار کنم و دوست دارم خوب کار کنم، زیرا کار کردن بهترین دوستی بوده که تا به حال دیدم. همه چیزهای خوبی را که به دست آوردم کار به من هدیه داده. مزرعه، گاوها، محصولات، همه چیز. بله، و الان این چیزها کجا هستند؟ زابادو طعنه‌وار گفت به نظرم بهتر است زرنگ باشیم و یک جور از زیر کار فرار کنیم. زابادو را ببینید. اگر برای کار در دیوارها گمارده شدید، او به حمل کیسه های آب یا یک کار راحت تر می پردازد، در حالی که شما که دوست دارید سخت کار کنید، شانه های خود را زیر بار سنگین آجر خرد می کنید. سپس خندید. از آن خنده های احمقانه.
آن شب وحشت مرا فرا گرفت. نمی توانستم بخوابم. نزدیک طناب محافظ رفتم و وقتی همه خوابیدند نظر گودوسو را که اولین پاس حفاظت را بر عهده داشت به خودم جلب کردم. او یکی از آن یاغی‌های عرب بود، منشأ رذالت و پستی، که اگر کیفت را از تو می دزدیدند شک نمی کردی که گردنت را هم می برد. گودوسو به من بگو. یواشکی به او گفتم وقتی به بابل برسیم ما را برای کار در دیوارها می گمارند. چرا می خواهی بدانی؟ با احتیاط پرسید. نمی توانی بفهمی. گفتم من جوان هستم، می خواهم زنده بمانم، نمی خواهم لای دیوارها کار کنم و بمیرم. آیا شانسی دارم تا اربابی خوب پیدا کنم؟ او برگشت و یواشکی گفت چیزی به تو میگویم. تو آدم خوب، اما برای من درد سر درست نکن. بیشتر وقتها ما اول به بازار برده ها می رویم. گوش کن. وقتی خریدارها می آیند به آنها بگو که کارگر خوبی هستی و می خواهی سخت برای اربابت کار کنی. متقاعدشان کن که تو را بخرند. اگر این کار را نکنی فردا باید آجر حمل کنی، شاید کار سخت و طاقت فرسا. وقتی او رفت روی شن گرم دراز کشیدم و به ستاره ها نگاه کردم و به کار فکر کردم. چیزی که میگدو آن را به عنوان بهترین دوست خود معرفی کرده بود بعید میدانستم بهترین دوست من باشد. اگر مرا از این وضعیت نجات میداد شاید میتوانست بهترین دوستم باشد. وقتی میگدو بیدار شد یواشکی اخبار خوبم را به او گفتم. وقتی به سمت بابل می رفتیم این تنها امیدمان بود. غروب به دیوارها نزدیک شده بودیم و می توانستیم خطوطی از مردان را که مثل مورچه های سیاه از مسیرهای اریب شیبدار بالا و پایین می رفتند ببینیم. وقتی که نزدیک شدیم از دیدن هزاران نفری که در حال کار کردن بودند متعجب شدیم. برخی داشتند خندق‌هایی حفر می‌کردند، برخی داشتند خاک را در خشت‌ها مخلوط می‌کردند و عده زیادی داشتند آجرها را در سبدهای بزرگ در آن مسیرهای شیبدار به سمت پای دیوار حمل می‌کردند. مباشر به آنهایی که عقب می افتادند فوش می داد و به آنهایی که در یک خط حرکت نمی کردند شلاق می زد. افراد ضعیف و ناتوان و خسته‌ای دیده می شدند که تلو تلو می خوردند و زیر سبدهای سنگین آجر می افتادند و دیگر نمی توانستند بلند شوند. اگر شلاق نمی توانست بلندشان کند به گوشه راه کشیده می شدند و همانجا از درد به خود می پیچیدند و به زودی به پایین راه کشیده می شدند و همراه دیگر اجساد افراد ناتوان در کنار جاده در گورهای دست جمعی دفن می شدند. وقتی این صحنه هولناک را می دیدم به خودم لرزیدم. این سرنوشت من بود اگر در بازار برده ها موفق نمی شدم. گودوسو راست گفته بود. ما به سمت دروازه های شهر راه افتادیم و سپس وارد زندان برده ها شدیم و صبح روز بعد دست و پا بسته به سمت بازار رفتیم. آنجا همه ترسیده بودند و روی هم ازدحام کرده بودند و فقط شلاق‌های مباشر می توانست آنها را جدا کند تا خریداران بتوانند خوب براندازشان کنند. من و میگدو مشتاقانه با هر کسی که اجازه حرف زدن به ما میداد صحبت می کردیم. دلال برده سربازهایی را از گارد شاهنشاهی آورده بود که پاهای دزد دریایی را بستند و وقتی او اعتراض کرد به شدت او را کتک زدند. وقتی او را بردند خیلی برایش ناراحت شدم. میگدو فکر میکرد که به زودی از هم جدا میشویم. وقتی هیچ خریداری نزدیکمان نبود با شوق با من حرف میزد تا متقاعدم کند که چقدر کار کردن به درد آینده من میخورد. بعضی ها از آن متنفرند.
آن را دشمن خود می دانند. بهتر است که آن را مانند دوست خود بدانی و آن را دوست داشته باشی. فکرش را نکن که سخت است. اگر به این فکر کنی که چه خانه زیبایی می توانی بسازی، دیگر سنگینی تیرک ها اهمیتی نخواهد داشت و دیگر حمل کردن آب برای درست کردن ملات ملال‌آور نخواهد بود. پسر، به من قول بده که اگر اربابی پیدا کردی سخت برایش کار کنی. اگر هرگز از کارهایی که برایش انجام دادی تشکر نکرد، اهمیت نده. یادت باشد که درست انجام دادن کار همیشه برای انجام دهنده‌اش پاداش در بر دارد. او را مردی بهتر می کند. او ساکت شد وقتی کشاورزی تنومند به سمت ما آمد و ما را برانداز کرد. میگدو از او در مورد مزرعه و محصولاتش پرسید و به زودی او را متقاعد کرد که میتواند کارگر خوبی برای او باشد. بعد از چانه زنی زیاد با دلال، کشاورز کیف پرپولی را از زیر لباسش بیرون آورد و به زودی میگدو و ارباب جدیدش از نظرم دور شدند. از صبح چند مرد دیگر هم فروخته شده بودند. بعد از ظهر گدوسو یواشکی به من گفت که دلال خسته شده و نمیخواهد یک شب دیگر هم معطل بماند و میخواهد عصر همه کسانی را که باقی ماندند به مأمور خرید پادشاه بفروشد. داشتم ناامید می شدم که ناگهان یک مرد مهربان چاق به سمت ما آمد و پرسید که آیا یک نانوا میان ما هست؟ من به او نزدیک شدم و گفتم چرا نانوای خوبی مثل تو باید به دنبال یک نانوای درجه 2 باشد؟ بهتر نیست که مهارت‌هایت را به کسی مثل من که عاشق این کار هستم بیاموزی؟ جوان هستم، قوی هستم و دوست دارم که کار کنم. یک فرصت به من بده و من همه تلاشم را می کنم تا برای کیفت طلا و نقره کسب کنم. او تحت تأثیر اشتیاق من قرار گرفت و شروع به چانه زنی با دلال کرد. دلال که از وقتی که مرا خریده بود توجهی به من نکرده بود، تحت تأثیر قدرت سخنوری من در تعریف از توانایی‌ها، سلامتم و خلق و خویم قرار گرفت. احساس می کردم گاو نر بزرگی هستم که به یک قصاب فروخته شدم. آخر سر معامله با خوشحالی من انجام شد. دنبال ارباب جدیدم می رفتم، در حالی که فکر می کردم خوششانسترین مرد بابل هستم. خانه جدیدم را خیلی دوست داشتم. اربابم به من یاد داد که چگونه جو را در کاسه سنگی که در حیاط بود آسیاب کنم، چگونه آتش را در اجاق روشن کنم و چگونه آرد کنجد برای طبخ کیک های عسلی آماده کنم. من جای خوابی در آلونکی که محل نگهداری گندم ها بود داشتم. پیرزن مسئول برده خانه خوب به من غذا میداد و خوشحال بود که من در انجام کارهای سخت کمکش میکنم. این موقعیتی بود که منتظرش بودم تا ارزش خودم را به اربابم ثابت کنم و امیدوار بودم راهی پیدا کنم تا آزادیم را بخرم. از نانانید پرسیدم که به من نشان دهید که چگونه خمیر را ورز می دهند و آن را می پزند. او هم با خوشحالی از اشتیاق من این را به من آموخت. بعداً وقتی که توانستم این کار را انجام دهم، از او خواستم تا طرز تهیه کیک های عسلی را به من بیاموزد و به زودی کل کار نانوایی و شیرینی پزی را یاد گرفتم. اربابم خوشحال بود که بیکار شده، ولی سواستی سرش را از روی مخالفت تکان میداد و میگفت بیکار بودن برای هیچ کس خوب نیست. احساس می کردم وقتش شده که فکری بکنم و پولی به دست بیاورم و آزادیم را بخرم. فکر کردم وقتی که عصر می شد و کار نانوایی تمام می شد، شاید نانانید
موافقت می کرد که اضافه کاری کنم و برایش سود بیشتری به دست بیاورم و او هم در عوض مقداری از درآمدم را به خودم دهد. بعد این فکر به سرم زد که در طول روز کیک های عسلی بیشتری درست کنم و عصرها آن را با دوره‌گردی به مردم گرسنه خیابان بفروشم. برنامه‌ام را اینگونه به نانانید توضیح دادم: اگر عصرها بعد از پایان نانوایی کار کنم و برایت سکه به دست بیاورم، آیا عادلانه می‌دانی که قسمتی از درآمدم را با من سهیم شوی تا من هم پول داشته باشم تا چیزهایی را که هر انسانی آرزو دارد برای خودش بخرد برای خودم تهیه کنم؟ منصفانه است، منصفانه، او پاسخ داد. وقتی برنامه‌ام را در مورد دوره‌گردی و فروش کیک های عسلی گفتم، او خوشحال شد. این کاری است که باید انجام دهیم. او پیشنهاد داد تو هر دوتا از آنها را 1 پنی می فروشی. نصف درآمد را من برمیدارم برای آرد و عسل و چوب برای آتش و بقیه را نصف می کنیم، نصف مال تو و نصف مال من. از پیشنهاد سخاوتمندانه‌اش خیلی خوشحال شدم. 1/4 از فروشم برای خودم باقی می ماند. تمام شب را کار کردم تا سینی درست کنم تا کیک ها را درونش بچینم. نانانید یکی از لباسهای پوشیده‌اش را به من داد تا بهتر جلوه کنم و سواستی کمکم کرد تا تمیز و آماده‌اش کنم. روز بعد مقدار بیشتری کیک عسلی درست کردم. حسابی برشته شده بودند و وقتی به خیابان رفتم درون سینی خیلی وسوسه انگیز شده بود. بلند بلند کیک هایم را تبلیغ می کردم. اول کسی رغبتی نشان نمیداد و من داشتم ناامید می شدم. من ادامه دادم و دیرتر وقتی که مردم گرسنه شده بودند کیک ها شروع به فروخته شدن کردند و به زودی سینیم خالی شد. نانانید حسابی از موفقیتم خوشحال شده بود و با خوشحالی سهمم را داد. من از داشتن پولهای خودم حسابی ذوق زده شده بودم. میگدو راست گفته بود که یک ارباب از کار خوب برده‌اش تقدیر و تشکر می کند. آن شب از هیجان موفقیتم خوابم نمی برد و سعی می کردم که حساب کنم که در 1 سال چقدر می توانم پول در بیاورم و چند سال طول می کشد تا بتوانم آزادیم را بخرم. همانطور که هر روز به کارم ادامه می دادم به زودی یک سری مشتری های ثابت پیدا کردم. یکی از آنها پدر بزرگ تو آرادگولا بود. او تاجر فرش بود و مشتریهایش زنان خانه‌دار بودند. او هر روز الاغش را سنگین بار میزد و با برده سیاهش از این سر شهر به آن سر شهر میرفت. او 2 کیک برای خودش و 2 هم برای برده‌اش می‌خرید و همیشه حین خوردن می‌ایستادند و او با من حرف می‌زد. پدر بزرگت روزی به من چیزی گفت که باید آن را تا آخرین لحظه عمرم آویزه گوشم کنم. من کیک هایت را دوست دارم پسر، ولی بیشتر روش تبلیغ و عرضه کیک هایت را دوست دارم. این روحیه می تواند به سرعت تو را در مسیر موفقیت سوق دهد. هادانگولا نمی توانی باور کنی که این حرفهای امیدوار کننده چه هدیه و انگیزه‌ای بود برای پسری که در شهری بزرگ تنها بود و با تمام وجود تلاش می کرد تا راهی برای نجات از حقارتی که به آن گرفتار بود پیدا کند. همانطور که ماه‌ها می‌گذشت من به افزودن پول کیفم ادامه می‌دادم. کم کم حس خوبی را روی کمربندم احساس می‌کردم. کار کردن داشت ثابت می‌کرد که بهترین دوست من است. درست همانطور که میگدو گفته بود. من خوشحال بودم ولی سواستی نگران بود.
من نگران ارباب هستم. او ساعتهای زیادی را در قمارخانه ها می گذراند. او اعتراض‌آمیز می گفت یک روز از دیدن میگدو در خیابان از خوشحالی بال درآوردم. داشت 3 الاغ را که بار سبزی داشتند به بازار می برد. دارم کارهایم را به نحو احسنت انجام می دهم. او گفت اربابم از طرز کار کردن راضی است و به خاطر همین سرکارگر شدم. ببین به من اعتماد می کند و کارهای بازار را به من می سپارد و همچنین برای خانواده هم پول می فرستد. کار کردن به من کمک می کند تا از دردسری که به آن دچار شدم نجات پیدا کنم. روزی کمکم می کند تا آزادیم را بخرم و مزرعه خودم را داشته باشم. دیر شده بود و نانانید برایم نگران شده بود. وقتی رسیدم او منتظرم بود و حساب کتاب‌ها را انجام داد و سهم‌هایمان را برداشتیم. او همچنین به من اصرار کرد که مشتری بیشتری پیدا کنم و فروشم را زیاد کنم. اغلب بیرون دروازه ها می رفتم تا به سرکارگرهای برده هایی که دیوارها را می ساختند کیک بفروشم. از دیدن آن صحنه ها متنفر بودم، ولی سرکارگرها خریداران سخاوتمندی بودند. یک روز از دیدن زابادو حیرت زده شدم. توی صف ایستاده بود تا سبدش را از آجر پر کند. نحیف و خموده شده بود و پشتش پر بود از تاول و زخم‌های شلاق‌های سرکارگرها. برایش متاسف شده بودم. یک تکه کیک به دستش دادم و او مثل یک حیوان گرسنه آن را درون دهانش چپاند. وقتی نگاه حریصش را دیدم، قبل از اینکه بتواند سینیم را خالی کند از پیشش فرار کردم. یک روز آرادگولا به من گفت چرا اینقدر سخت کار میکنی؟ همین سوال را تو هم از من پرسیدی، یادت هست؟ من در مورد حرف میگدو که گفته بود کار کردن بهترین دوست انسان است با او گفتم که این حرف چطور دارد به من ثابت می شود. با افتخار کیف پولهایم را به او نشان دادم و به او توضیح دادم که چطور دارم برای خرید آزادیم جمعشان می کنم. وقتی آزاد شدی می خوای چه کار کنی؟ بعد می خواهم یک تاجر شوم. سپس چیزی را یواشکی به من گفت، چیزی که اصلاً انتظارش را نداشتم. می دانستی که من هم یک برده ام، با اربابم شریک شدم. بس کن. هادانگولا گفت نمیخواهم به دروغ‌هایی که در مورد پدر بزرگم میگویی گوش کنم. او برده نبود. چشمانش از عصبانیت برق میزد. شارونادا آرامش خود را حفظ کرد. او برای من قابل احترام است چون از بدبختی‌هایش بلند شد و یکی از شهروندان پیشرو دمشق شد. آیا تو نوه او از خون او نیستی؟ آیا اونقدر مرد شدی که با واقعیات روبرو شوی یا ترجیح میدهی در سایه توهمات غلط زندگی کنی؟ هادانگولا کمی روی زین جابجا شد. با صدایی تحت فشار شدید احساسی پاسخ داد پدر بزرگم را همه دوست داشتند. کارهای خوبش بیشمار بود. آیا وقتی که قحطی شده بود از مصر گندم نخرید و با کاروانش آن را به دمشق نیاورد و بین مردم پخش نکرد تا از گرسنگی نمیرند؟ حالا تو میگویی که او برده‌ای حقیر در بابل بود؟ اگر برده‌ای در بابل باقی میماند میشد به او گفت حقیر، ولی وقتی با تلاش‌های خودش مردی بزرگ در دمشق شد، خدایان البته بدبختی‌هایش را به پایان رساندند و او را مشمول رحمت خود کردند. شارونادا ادامه داد بعد از اینکه به من گفت برده بوده، گفت که چقدر مشتاق است که آزادیش را بخرد. حالا که پول کافی برای خرید آزادیش داشت،
دودل بود که چه کار کند. دیگر فروش‌های خوبی نداشت و می‌ترسید که از حمایت اربابش خارج شود. به دودلیش اعتراض کردم: بیش از این به اربابت نچسب. دوباره از احساس یک انسان آزاد بودن لذت ببر. مثل یک مرد آزاد رفتار کن و مثل یک مرد آزاد موفق شو. تصمیم به انجام چیزهایی که آرزو داری بگیر و کار کردن کمکت می کند تا به دستشان بیاوری. او به راهش ادامه داد و گفت خوشحال است که از بزدلیش خجالت زده‌اش کردم. یک روز که دوباره به بیرون دروازه ها رفته بودم، از جمعیتی که آنها جمع شده بودند متعجب شدم. وقتی از یک نفر دلیل شلوغی را پرسیدم پاسخ داد: نشنیده ای؟ برده‌ای فراری که یکی از سربازان گارد شاه را کشته بود محاکمه شده و قرار شده به خاطر جرمش کشته شود. خود شاه هم امروز می آمد. ازدحام جمعیت دور محل اعدام آنقدر زیاد بود که ترسیدم جلو بروم و سینی کیک های عسلیم برگردد. از دیوار نیمه ساخته‌ای بالا رفتم تا بتوانم از روی سر مردم ببینم. خوششانس بودم و توانستم نبوکادنزار را در عرابه طلایی‌اش ببینم. تا آن لحظه چنان شکوهی را ندیده بودم. چنان لباسها و آویزهایی از پارچه‌های طلادوز و مخمل. نمی توانستم صحنه مجازات را ببینم، ولی فریادهای دلخراش برده بدبخت را می شنیدم. متعجب بودم که چطور شخص اصیلی مثل شاه با شکوه ما می تواند چنین صحنه‌های زجرآوری را تحمل کند. تازه دیدم که با اطرافیانش شوخی می کرد و می خندید. فهمیدم که او بیرحم است و فهمیدم که چرا همچین کارهای غیر انسانی در قبال برده‌های سازنده دیوار انجام می شود. بعد از اینکه برده کشته شد، بدنش با تنابی که به پایش بسته شده بود از میله آویزان شد تا همه بتوانند ببینند. وقتی تراکم جمعیت کمتر شد جلوتر رفتم. سینه‌ای پرمو خالکوبی شده، مار بزرگ به هم پیچیده شده. او دزد دریایی بود. دفعه بعد که آرادگولا را دیدم او مردی متفاوت بود. با شعور و شوق با من برخورد کرد. ببین، برده‌ای که می شناختی اکنون یک مرد آزاد است. جادویی در حرفای تو بود. الان هم فروش و سودهایم رو به افزایش است. همسرم خیلی خوشحال است. او زنی آزاد بود. قوم و خویش اربابم بود. او آرزو دارد که به شهر دیگری برویم، جایی که کسی نداند من زمانی برده بودم، تا فرزندانمان به خاطر بدبختی های پدرشان سرزنش نشوند. کار بهترین دوست من شده. به من کمک کرده که بتوانم اعتماد به نفسم را دوباره به دست بیاورم و مهارتم را در کار فروش بیشتر کنم. خوشحال بودم که توانسته بودم هرچند خیلی کوچک به خاطر اعتماد به نفسی که او روزی به من داده بود کمکش کنم. یک روز از سواستی با اضطراب زیادی پیش من آمد. ارباب به درد سر افتاده. برایش نگرانم. چند ماه پیش مقداری پول در شرط بندی باخت. به کشاورز برای گندم و عسل پولی پرداخت نکرده. پول وام دهنده را هم پرداخت نکرده. آنها عصبانی هستند و او را تهدید کردند. چرا ما باید نگران رفتار احمقانه او باشیم؟ ما که نگهبان او نیستیم. با بیفکری جواب دادم. پسرک احمق، چرا نمیفهمی؟ او تو را به عنوان وثیقه برای گرفتن وام به وام دهنده معرفی کرده. از لحاظ قانونی او می تواند تو را بردارد و بفروشد. نمیدانم چه کار کنم. او ارباب خوبی بود. چرا همچین مصیبتی به او رسید؟
دلواپسی سواستی بی دلیل نبود. وقتی فردا صبح داشتم نان میپختم، وام دهنده با مردی به نام ساسی آمد. او نگاهی به من انداخت و گفت میتوانم وام دهنده حتی منتظر اربابم نایستاد تا برگردد. او به سواستی گفت که به ارباب بگوید که مرا با خود میبرد. فقط لباسی گشاد به تن داشتم و کیف پولم را محکم به کمربندم بسته بودم. از سرآشپزی برده شدم. از تمام آرزوهای زیبایم دور می شدم. مثل طوفانی بود که درختان را از جنگل می کند و تبدیل به یک دریای مواج می شود. دوباره یک قمارخانه با مشروب زیاد برای من دردسر درست کرده بود. ساسی مردی بد اخلاق و رک بود. همونطور که در شهر مرا این ور آن ور می برد، از خوب کار کردنم برای نانانید برای او تعریف کردم و گفتم که امیدوارم بتوانم برای او نیز خوب کار کنم. پاسخ او اصلا امیدوار کننده نبود. من این کار را دوست ندارم. اربابم هم همینطور. پادشاه به او گفته که مرا بفرستد تا قسمتی از کانال بزرگ را بسازم. ارباب به من گفت تا برده های بیشتری بخرم، سخت کار کنیم و سریعتر تمامش کنیم. آخر چطور می شود کار به این بزرگی را سریع انجام داد؟ بیابانی بی هیچ درختی، فقط بته‌های کوتاه و آفتابی چنان سوزان که آب درون بشکه های من را چنان داغ می کرد که به سختی می توانستیم آن را بنوشیم. بعد صفایی از مردان که از صبح تا شب به درون گودال ها می رفتند و سبدهای سنگین ماسه نرم را بیرون می آوردند. غذا در ظرفهای درباز سرو می شد و ما مثل گراز روی آن می افتادیم. هیچ چادر و خیمه‌ای نداشتیم و هیچ زیراندازی برای خواب. این شرایطی بود که من خودم را در آن یافتم. کیف پولم را در مکانی امن در بازار چال کرده بودم. امیدی نداشتم که دوباره بتوانم سراغ آن بروم. ابتدا با اشتیاق زیادی کار می کردم، ولی پس از گذشت چند ماه احساس کردم روحیم له شده. گرمای شدید بدن خسته‌ام را تبدار کرده بود. اشتهایم را از دست داده بودم و به سختی می توانستم گوشت و سبزی بخورم. شبها را هم تا صبح در شب بیداری ناراحت کننده‌ای به سر می بردم. در بیچارگی خودم به این نتیجه رسیده بودم که زبادو بهترین کار را انجام داده و شانه خالی کرده و بدنش را از خرد شدن نجات داده. بعد آخرین صحنه را که از او دیده بودم یادم آمد و عقیده‌ام عوض شد. او بهترین کار را نکرد. یاد دزد دریایی و تندخویی‌اش افتادم و گفتم شاید جنگیدن و کشتن راه خوبی باشد. ولی خاطره بدن غرق در خون او یادم انداخت که کار او نیست، کار عاقلانه ای نبود. سپس آخرین ملاقاتم با میگدو یادم آمد. دستانش از کار زیاد تاول زده بود، ولی قلبش روشن بود و خوشحالی در چهرهش موج میزد. برنامه او بهترین برنامه بود. تازه من می توانستم با اشتیاق او کار کنم، ولی او این قدرت را نداشت که به من اندازه من سخت کار کند. چرا کار کردنم برایم شادی و موفقیت نیاورد؟ آیا این کار بود که برای میگدو شادی می آورد یا واقعا شادی و موفقیت در اختیار خدایان بود؟ آیا مجبور بودم که تا آخر عمرم کار کنم و هیچ دستاورد و شادی و موفقیتی نداشته باشم؟ همه این سوالها در ذهنم بالا و پایین می رفت و من هیچ جوابی برایشان نداشتم. در واقع کاملا گیج شده بودم. چندین روز بعد، در حالی که به نظر آستانه تحملم تمام شده بود و هنوز برای سوالهایم جوابی نداشتم، ساسی کسی را به دنبالم فرستاد. یک فرستاده از سوی اربابم آمده بود که مرا به بابل برگرداند. کیف با ارزشم را از جایی که پنهانش کرده بودم برداشتم. باقی مانده لباسهای پاره پورم را پوشیدم و راه افتادم.
همانطور که می رفتیم فکر طوفانی که مرا بلند می کند و بلندتر و دوردستتر می اندازد در ذهن بیقرارم تاخت و تاز می کرد. یاد آن سرود قدیمی شهر خودم هارون افتادم. مثل گردباد او را احاطه می کند، مثل طوفان او را به این سو آن سو می برد، طوری که هیچ کس از او ردی نمی یابد و هیچ کس نمی تواند سرنوشتش را پیش بینی کند. آیا محکوم بودم به خاطر چیزی که نمی دانستم تا ابد مجازات شوم؟ چه بدبختی ها و ناامیدی های دیگری در انتظارم بود. وقتی به حیاط خانه اربابم رسیدم تعجبم از دیدن آرادگولا که منتظرم بود غیر قابل وصف بود. کمکم کرد که پیاده شوم و مثل برادری که پس از سالها برادرش را دیده مرا در آغوش گرفت. وقتی راه می رفتیم پشت سر او راه می رفتم، همانطور که برده ها باید اربابشان را همراهی کنند، ولی او نگذاشت که به این کار ادامه دهم. او دستش را روی شانه های من گذاشت و گفت من همه جا را دنبال تو گشتم. وقتی که ناامید شده بودم سواستی را دیدم و او آدرس وام دهنده ای را که تو را از اربابت گرفته بود به من داد. او خیلی با من چانه زد و پول ظالمانه ای از من گرفت، ولی تو ارزشش را داری. حرفها و تشویقهای تو باعث این موفقیت جدید در زندگی من شد. حرفهای میگدو نه حرفهای من میان حرفش پریدم. حرفهای میگدو و تو. از هر دوی شما ممنونم. ما داریم به دمشق می رویم و من به تو برای شراکت نیاز دارم. ببین در یک لحظه آزاد می شوی. این را گفت و لوحی را که حکم بردگی من روی آن نوشته شده بود را از زیر لباسش درآورد، آن را بالای سرش برد و چنان به سنگ فرش کوبید که 100 تکه شد. چنان با خوشحالی آنها را با پا کوبید که تبدیل به خاک شدند. اشک شوق از چشمانم سرازیر شد. میدانستم که خوششانس ترین مرد بابل هستم. میدانی کار در دوران بدبختی هایم ثابت کرد که بهترین دوست من است. اشتیاق من برای کار کردن مرا قادر کرد تا از فروخته شدن برای کار کردن لای دیوارها جان سالم به در ببرم. همچنین آنقدر پدر بزرگت را تحت تاثیر قرار داد که مرا به عنوان شریک خودش انتخاب کرد. بعد هادانگولا پرسید آیا کار کردن کلید راز پدر بزرگم در رسیدن به سکه های طلا بود؟ این تنها کلید او بود وقتی که من با او آشنا شدم. شارونادا پاسخ داد پدر بزرگت از کار کردن لذت می برد. خدایان از تلاشهایش قدردانی کردند و به او پاداشی منصفانه دادند. دارم می بینم. هادانگولا متفکرانه حرف می زند. کار دوستان زیادی برای او ساخته بود. دوستانی که صنعت موفقیت آمیز او را تحسین می کردند. کار اعتباری دوست داشتنی در دمشق برای او رقم زده بود. کار همه چیز برایش ساخته بود و من فکر می کردم که کار فقط برای برده ها ساخته شده. دنیا سرشار از لذت ها برای افراد است. شارونادا گفت هر کدام جای خود را دارد. من خوشحالم که کار کردن فقط مختص برده ها نیست. اگر اینطور بود من از بزرگترین لذتم محروم می شدم. من از چیزهای زیادی لذت می برم ولی هیچ کدام جای کار را نمی گیرد. شارونادا و هادانگولا در سایه های باروهای دیوارها به سمت دروازه های بزرگ برنزی بابل می رفتند. وقتی که نزدیک شدند نگهبانها برخاستند و با احترام کامل با این شهروندان محترم برخورد کردند.
با سری بلند و با افتخار شارونادا در رأس کاروانی بزرگ از دروازه ها وارد شد و به سمت خیابان های شهر رفت. من همیشه آرزو داشتم که مردی مثل پدر بزرگم شوم. هادانگولا آرام به شارونادا گفت. ولی تاکنون نفهمیده بودم که او چگونه انسانی بود. تو این را به من فهماندی. حالا که فهمیدم بیش از پیش او را تحسین می کنم و تصمیم برای الگو گرفتن از او چند برابر شده. نمیدانم که آیا می توانم لطفت را برای آگاهی کردنم جبران کنم یا نه. از امروز به بعد من هم رویه او را ادامه می دهم. باید از فروتنی و خشوع شروع کنم، همانطور که او شروع کرد. این برای من خیلی از جواهرات و لباسهای گرانبها مناسب تر است. اینها را می گفت و گوشواره ها را از گوش و حلقه ها را از انگشتانش خارج می کرد. سپس افسار اسب را کشید و با احترام کامل کمی عقب‌تر از فرمانده کاروان به راه خود ادامه داد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.